بسم الله الرحمن الرحیم. پروردگارا مرا به بزرگی چیزهایی که داده ای، پروردگارا مرا به بزرگی چیزهایی که داده ای آگاه کن تا کوچکی چیزهایی که ندارم آرامشم را برهم نزند. پروردگارا اگر قرار است بسازیم قدرتمان و اگر قرار است بسوزیم طاقتمان عطا بفرما. پروردگارا به حق عزتت یاریمان کن که دیرتر برنجیم، زودتر ببخشیم، کمتر قضاوت کنیم و بیشتر فرصت بدهیم. پروردگارا به حق عزتت ما را از ثروت بدون زحمت، لذت بدون وجدان، کار بدون نظارت، تجارت بدون اخلاق، عبادت بدون ایثار، مدیریت بدون بصیرت، دانش بدون معرفت، معرفت بدون شخصیت، دیانت بدون صداقت و از سیاست بدون شرافت محافظت بفرما. پروردگارا بارالها الهی تو نصیری و نصیری تو بصیری ماست. بصیری ما پایداری در مسیری است به رهایی از اسیری. پروردگارا نصیرمان باش. پروردگارا به ما بفهمان که معذرت خواهی شکستن غرور نیست، نمایش شعور است. شعور من ده. پروردگارا یاری من کن، به فکر من منطق، به قلب من آرامش، به روح من پاکی، به وجود من آزادی، به دستهای من قدرت، به پاهای من راستی، به گوشهای من تشخیص، به چشمهای من زلالی، به زبان من حقیقت، به سینه من وسعت، به ارزیابی من انصاف، به زندگی من عشق، به عشق من تعهد و به تعهد من صداقت عطا بفرما. روز یعنی همه شهر پر از بوی خداست. روز یعنی همه شهر پر از بوی خداست. آوری گفت که این مطلق نادیده کجاست؟ شاپرک پر زد و با رقص خداهسته سرود چشم دل باز کن، چشم دل باز کن، این بسته به افکار شماست.